بعد از سخنرانی آقای قدیمی وقت داریم برای پرسش و پاسخ با جناب آقای وهابی. عواملی که باعث میشه درخواست طلاق فوت کرد، باعث اشتباه خطا کرد، به طور کلی عدم همکاری در پرداخت مخارج منزل هستش و دزدی و کارهای خلاف و نادرست. البته دزدی بین زن و مرد قانونا مجازاتی نداره، ولی اگر مرد پاسپورت یا دستچک یا کارت زنش بدزده مسلما مجازات خواهد داشت. رها کردن منزل خانوادگی، اگر مردی خونه رو ول کنه به مدت زیادی بره، البته اگر مأموریت داشته باشه نه، ولی اگر رها بکنه جزء عواملی هستش که باعث فوت هستش. ولی اگر زندانی شده باشه به عنوان اباندون تلقی نمیشه، مگر اینکه زندانی شدنش به خاطر مسائل مثل پدوفیلی، چیزهایی باشه که برای خانواده مثلا آبروبر باشه. بعدش حتی مسئله اجرای فرایض دینی اگر به صورت متوالی و زیاد باشه، اون هم باعث موجب طلاق خواهد شد. یعنی اگر مردی یا زنی شکایت میکنه از شوهرش و زنش میگه که من زنم از صبح تا شب فقط نماز میخونه و دعا کنه، این که دلالی هستش که کور دو کاساسیون، دادگاه عالی بهشون رأی دادن. مسئله دیگر این که اگر مردی با زن دیگری رابطه انتلکتوئل انتیم داشته باشد، اخیراً کور دو کاساسیون این نظر رو داده، گفته که فقط رابطه نیستش که با هم رابطه نامشروع جنسی داشته باشن، حتی اگر رابطه انتلکتوئل داشته باشن، یعنی یک خانمی با یه آقای غریبه از نظر فکری حالا مذهبی با هم که هم فکر هستن، بیشتر با هم بیشتر صحبت میکنن، میتونه دلیلی باشه برای اینکه از دادگاه درخواست بکنن که طلاق رو بر اساس اشتباه صادر کنن. بعد اگر زنی از بچه دار شدن خودداری بکنه، اون هم دلیلی بر اصطلاح فوت هستش. یا زنی از اشبازی ممنوعیت بکنه، چون رابطه عاشقانه بدون موافقت طرف از سال 1902 به عنوان جرم محسوب میشه و اعمال دیگری مثل اینکه مردی خودش رو به لالی بزنه، یعنی در خونه حرف نزنه که من لال هستم، این هم میتونه دلیلی بله نه اگر خودش رو به لالی بزنه. اینا تماما رأی دادگاه کور دو کاساسیون هستش. بعد وقتی که به نتایج دادرسی خواهیم رسید، بسیار مجازات‌های سختی داره وقتی که چیز هستش. البته تنبیه و کتک زدن و دشنام دادن اینها هم جزء چیزهایی هستش که به عنوان خطا مورد توجه دادگاه قرار میگیره. داشتن اگه خانم خودشو به لالی بزنه جرمی؟ فرق نمی‌کنه. اینجا وقتی میگن همسر چه هر کدوم باشه فرق نمی‌کنه. حتی خیلی مسائل دیگه‌ای هست. مثلا اگر که شما بی احترامی به زن بکنید در مقابل، بعد اونجا خواهیم رسید در ویراث ماجرا، یا اگر به فامیل همسرتون بی احترامی کنید یا فحش بدید، بی ادبی کنید، اینها و تمام اینها میتونه به وسیله شهادت، اعتراف، اتستاسیون و کنستاتاسیون دوسیه ثابت بشه، چون تمام اینا به فرض ثبوت هست. ببخشید پرحرفی هم هست؟ فکر میکنم برای که وقتی که لال بودن رو تلویزیون برعکس اون هم باید باشد. مطلب خواهیدم که تو قدر اقصی موقع باشه. الان به اونجا میرسیم، چون اون رو در مورد خشونت‌های مثلا ویلاس کنژوگال در اونجا صحبت خواهیم کرد. منتها نتیجه تمام این دعواها به طوری به این ترتیب هستش که وقتی که درخواست به دادگاه داده میشه، در تمام موارد میتونن از طریق پسخل بنیان حقوقی طلاق رو عوض بدن. یعنی اگر در مثلا در موافق وقتی که زن و شوهر موافق به ازدواج هستن، اگر وسط کار دعواشون بشه، میتونن بگن نه ما موافق نیستیم، میخوایم مثلا طلاق فوت باشه. بهش میگن پسخل. تا زمانی که حکم
آخرین حکم قاضی صادر نشده میشه بنیان حقوقی طلاق رو عوض کرد، ولی در فوت نمیشه این کارو کرد. برای اینکه چیزایی که ثابت شده نمیتونن بگن که ما حالا برمیگردیم ببینیم کنساکان کنترل. برای اینکه کنسکانس اینها فرق میکنه. وقتی که قانون حمایت از زن رو در نظر گرفت، اگر طلاق فوت اکسکلوزیو مرد باشه، جریمه هایی که مرد باید بده بسیار قابل توجه است. اولین کاری که میکنن اون مرد رو از خونه‌ای که خانواده دوست میکنن بیرون خواهد کرد. بعد پانسیون کمپانساتوار و پانسیون الیمانتر به حدی هستش که اگر زنی موقع ازدواجش کار کرده باشه و پول بیاره در خونه، تمام اینها رو حساب میکنن به صورت کپیتال باستی به اون زن پرداخت کرده بشه. و واسه همین هستش که خیلی از وکلا سعی میکنن که قبل از رسیدن به مسائل فوت برنامه طلاق به شکل دیگری انجام بدن، به خاطری که همیشه اپل خواهم میدن و بعد از اپل به پروا میره و سالها طول میکشه این مسئله طلاق. 40% طلاق ها به وسیله فوت هستش و 47% معمولا آخونستان بوده. قبل از اینکه به مسئله برسه که آماری هستش که خواستم خدمت رو عرض کنم و اونی هستش که به طور کلی تعداد مریاژ در فرانسه از سال 2009 رو خدمت عرض میکنم 251,000، 2010 250,000، 2011 236,000، 2012 241,000. طلاق از سال 2009 130,000، دوباره 133,000، 132,000، سال 2012 134 است. به خاطر مشکلاتی که طلاق داشته در سال 1992 قانون پکس، یعنی پکس سیویل دو سولیداریته که آقای فرانسوا هولند باش مخالف بودند و الان موافق برایش خصوص هستند وضع شد. و مسئله پکس مسئله به ترتیبی هستش که خب ازدواجش خیلی راحت انجام میشه، قراردادی پیش نوتر می‌نویسن و بعد میرن در پیش گرفت در دادگاه تریبونال دانستانس، اونجا شرایطی که دارن رو اونجا ثبت میکنن و موقع طلاق هم کافی هستش که یک نامه سفارشی به هم دیگه بدن و طلاق بگیرن. البته قانون بعدها آمدن خیلی چیزها اضافه کردن به پکس، برای که پکس در سال 1999 6,000 نفر پکس کردن، در سال 2005 59,000 نفر، در سال 2007 101,000 نفر و 22,000 تا جدایی، در سال 2008 144,000 نفر پکس کردن، 23,000 جدایی، در سال 2009 173,000 نفر پکس کردن، 25,000 جدایی، در سال 2010 203,956 نفر و در سال 2011 195,000 نفر. به همین خاطر فقط تمام اینها به خاطر هستش که دچار و گرفتار طلاق نشن و چون برای که در سال 1999 بعدش بود که قانون 2004 تنظیم و تدوین شد، به خاطر اینکه دیدی که مردم بیشتر باید اصلا پکس بکنن و چون پکس به طور کلی اگر فرزند پکس بین هم زن با زن، مرد با مرد مثلا میتونه باشه، این چیز رو یونیون سیویل در کانادا میکنه و مسئله جدیدی که الان هستش که در مورد پکس به خاطری که موقع جدایی خانم ها بیشتر معمولا و فرزندان تحت حمایت قانون نیستن، قوانین جدیدی وضع کردن که بتونن از در خانه‌ای که دوست زندگی می‌کردن اگر زن با بچه‌ای باشه در اونجا بتونن زن و بچه بمونن. منتها اگر مرد با مردی پکس کرده باشه این نیستش، با خیلی استثناءاتی. چون وقت کم هستش من با اجازهتون سریعا به قسمت خشونت‌های خانوادگی یا ویولانس کنجوگال میرسم که یکی از مسائل بسیار مهم و خیلی آزاردهنده هستش، برای که تعداد خشونت‌هایی که نسبت به زنها میشه، آخرین آماری که همین چند روز پیش دادن، هر 2 روز و نصفی یک زن کشته میشه و این بسیار باعث تعجب است، با اینکه از سالها پیش قوانینی در فرانسه وضع شده که بتونن